ببینین دوستان، از کی میبینم این بچه اینجا مشغوله، داره با یک چیزی بر میره. این تیکه پر یا کریمه، یا به قول ما مشهدی ها موساکتگیه. این بچه فکر نکنم تا حالا دیده باشه، چون 40 روزه بوده که تقریبا اومده تو خونه ما. 1 ماه و نیم هم هست که در حال درمان بوده و الان حالش خوب شده. بخوام بگم تا حالا شکار نکرده، خب، ولی غریزه‌ای که تو وجودشه، این میشناسه این یک پرنده که قربانی یا نمیدونم شکارشه. خب بعد این حیوانو قبلا اون گربه دیگه هم شکار کرده، 1-2 تا پرش همینجوری چسبیده روی پشت قالی و تو دل قالی. بعد این بچه دنبال بوی همین پره. مرغ هم جلوشه، غذا خشکش هم اونجای، تخم مرغ و پنیرش هم هست. اینو میخوام به اونایی بگم که میگن این بچه ها رو میبرین تو خونه، نمیدونم دیگه اون حس شکار و اینا ازشون گرفته میشه. نه، اینا اون حس ازشون گرفته نمیشه، مثل خود ما آدما. ولی زندگی راحت رو همه میخوان، ولی فرصت پیدا کنن شکارم میکنن، همه کار انجام میدن. بکنین بهتون قول میدم الان 1 دونه پر دیگه تو دل این فرشه. چی اینجا؟ چی اینجا؟ باز پرمون نقبه. خوشگله، خوشگله. سیمبا خوشگله. جون خودشو به من میزنه ها، ولی دست بزنم بهش تاوان بدی داره دست زدن. میگه فقط من اجازه دارم دست بزنم. این لباس هم که گربه بیرون خودشو به من مالیده، دیگه ول نمیکنه دیگه. امشب دیگه کله ونگ این بوهاست. سیمبا، سیمبا.